حالا بیا یه بحث دیگه بکنیم، یه چیزی از توش در قابل پخش بشه. فعلا که چجوری هست اینجوری؟ بیا اولیو بریم. اولی یوتیوب و خیلی خوابم میاد ولی بریم امشب باید بیدار باشید. آقا من از همین تیبون استفاده میکنم که بگم صدا تو یوتیوب افتضاحه. خیلی سمه، خیلی افتضاحه. بعد مثلا میبینی یارو 100K فالوور سابسکرایبر داره، اونی اصلا ربطی هم نداره. نه اون 100K مثلا اتفاقا خیلی چیزن، خیلی حالا نیومدی تو دنیاش ببینی، طرف میخواد شروع کنه انقدر میشینه، مثلا میره کلاس، میره دوره نمیدونم ادیت، میره کلاس، میره دوره فلان بهمان، بعد 4 تا چیز به ذهنش میرسه، اینجا 10 تا چیز لازمه، بعد انقدر درگیر کار فنی میشه که اصلا کاناله هیچ وقت راه نمیفته. ویدیو میذاره ولی راه نمیفته، همش درگیر کارهای فنیه، با اینکه یه بخش اصلیش همون چیزه هست که یارو 100K سابسکرایبر داره و نمیدونه اینا رو، ولی اون بخش اصلی رو داره، یه کانتنتی ساخته، یه سرگرمی درست کرده، جمع کرده. خب بعد اکثر کانتنت های ملت هم یعنی یوتیوبرام خیلی میبینم اینجوریه که اصلا رو صدا بیشتر، صدا محوره، یعنی یارو چه میدونم مثلا یارو کارش اینه که ریاکشن میره به ویدیوهای ملت فقط. بعد ریاکشن ها با صدای ایراد دار. آره یعنی تو کاری که داری میکنی، چیزی که مهمه دقیقا فقط صداته، تصویر تو نبینی هم اوکیه. یا مثلا خیلی ها که مثلا مثل چنل تو پادکست دارم فلان، صدا افتضاح نه صدای تو اوکیه ولی برای بعضی افتضاحه. بعد یه سری چیزای بیسیک هم رعایت نمی‌کنن. یعنی من سر صدام یه مشکل داشتم، هی میدیدم این دماغ من چرا انقدر صدا میده، این نفس میکشم صدا میداد، بعد هی میرفتم تو همون نگاه میکنم، در قبلا دماغ من صدا نمیداد، بعد تو حالت عادی هم صدا نمیده تو ویدیو. بعد نکنم آیفون اینجوری میگیرم و این صاف رو به دماغمه، یعنی قشنگ نفس که میکشم، بعد این موهای دماغم رفتم کوتاه کردم دیگه، اینجا هیچ چیزی نیست بخواد صدا ایجاد کنه. دوباره دیوونم کردی، از امروز با این زومه دوباره زومه رو میکروفون میگیرم دستم، با این ضبط میکنم دیگه، اون صدا دماغه نیست، صدای خیلی رو مخم بود. یعنی کل پروسه ادیت من در و حذف کردن صدای دماغم بود، انقدر رو مخ بود. ولی اینی که تو میگی و میدونم چیه، یه بخشیشو گفتی بهم قبلا. ببین یه سریش که اشتباهی فاحشه، مثلا یارو یه میکروفون یقه‌ای گذاشته بعد گینش انقدر زیاده صدا یه کله دیستورته. خب این واقعا افتضاحه دیگه. بعد واقعا حاجی ملت تشخیص نمیدن صدا دیستورته. آخه یه چیز هم هست، تو صدای دیستورتو مثلا با آیفون وقتی داری ویدیو رو میبینی اذیتت نمیکنه که بخواد به چشم بیاد. آره شاید. ولی خب هم قضیه اینه که این محتواها رو آدما جای مختلف میبینن. یعنی من خودم مثلا شاید تو لپتاپ ببینم، شاید مثلا پشت سیستم ببینم، تو ماشین خیلی شده، مثلا تو ترافیک تو ماشین خیلی رو مخه، افتضاح میشه، قشنگ واضح گنده کار میزنه بیرون، بعد رو مغزت قشنگ. بعد اینکه یارو داره مثلا خیلی شل کرده حرف میزنه آروم، یور دینگ سابسکرایب دیدی زنگ قشنگ سمت میپری بالا. بعد با آیفون مثلا اینو گوش میکنی اختلافی بینش نیست، ولی روی سیستم بانده قشنگ این مثلا لول صداش اینجاست اون اینجاست، کلش هم دیستورت شده خیلی چیزه. یا مثلا همون ریاکشنه، یارو صدای خودش یه جور دیگه است، صدای چیز اصلا تو یه دنیای دیگه است صدایی که داره پلی میشه. آره صدای مثلا اون ویدیو بلند صدا خودش کوتاه. بعد دقیقاً
اینا رو میخوای گوش کنی، اون روز داشتیم میگفتیم باید دستو بذاری رو دکمه ولوم. آره که این اینجا صداش کمه، زیاد کنی ببینی چی میگه، از اون ور اون یکی پخش میشه سریع بیاری پایین که مثلا آره یا خودش مثلا داره ریاکت میکنه مثلا یهو میخنده تو باید سریع کم کنی که خارها خندش مثلا چیز نه. بعد این داشتم میگفتم که مثلا اصلا من خودم با این ویدیو میخوابم، یعنی اصلا هر کسی یه استفاده ای داره از این پادکست ها و ویدیو یوتیوب. اصلا ویدیو فانه، من میبینم 12 دقیقه است میذارم میگیرم میخوابم. بعد هزاران بار شده که مثلا یه صدای بلندی اومده از خواب پریدم. خب خیلی بده دیگه، دقیقاً داری منو از دست میدی. من این که دارم از کانتنت تو این استفاده میکنم منو از دست داری میدی. دقیقاً مثلا من میگردم دنبال کسایی واسه خواب، دنبال کسایی میگردم که ژانگولر بازی در نیاورده باشن. آره یه چیز خط صاف باشه. کل بحثم همینه دیگه، یه سری چیزای مسخره که ببین این صدا رو چجوری میشه درست کرد با کمپرس؟ صدا کم و زیاد و آره یارو خوش یهو میخنده فلان میکنه. بحثم اینه که آقا یه چیز اینقدر مسخره که مثلا من باید دستمو بگیرم رو ولوم که هی صدا رو کم کنم زیاد کنم فلان. یه وقتایی مثلا بابات گرفته اونجا خوابیده، بعد تو مثلا اینجا داری یه چیزی میبینی، سر اونم باید مثلا چیز مراقب باشی. آره یه حدی باشه که هم خود بشنوی هم زیاد شد سر کم کنی مثلا اون خواب بیدار نشه. شرایط جنگی اینجا میتونی باشی تو مطب دکتر مثلا نشستی منتظر، چه میدونم تو متروی، هزاران جا طرف باید صدا رو کمپرس کنه. گیریم فقط صدای خودشه، یعنی صدای موزیک و افکت و این حرفا نیست. صدا رو باید کمپرس کنه، لولش هم یه چک بکنه. ببین کمپرس به منظور بلند کردن صدا. آره مثلا پاییناش بیاد بالا که اونجا که داد میزنم سرشو میزنی که جا بیشتر باشه بیاد بالا. مشکل اکثرا اصلا به کمپرس نمیرسه، همون آدیو لولره. یه چیزی آقا این قضیه که من دستم رو ولومه هی باید کم و زیاد کنم، این کارو خودش بکنه. این کارو تو باید بکنی دیگه، من دست به ولوم نزنم. آقا خیلی چیز با ارزشیه که آره یه نفر این کارو بکنه، مثلا 5000 نفر رو نمیدونم 5000 نفر این کارو نکنه. آره دقیقاً. و یه پلاگینه واسه هیچی نیست، یعنی خیلی چیز با ارزشیه که تو این قابلیت رو داری رو هر دیوایس که ولومو توی حد مشخصی تنظیم کنی. این یه چیز خیلی با ارزشه، یه تکنولوژی خیلی مهمه که خیلی ارزشمنده و تو کلا گند زدی به اینو از کار انداختی، اصلا هیچ ربطی نداره. باید دست دوم باشه یه جون کمه یه چیز زیاده. آره. و همه اینو دارم و نمیفهمنم. بس دستگاه هایی که روش کار میکنن دیگه، یا یه اسپیکر خوب داشت. سر اینه که اصلا تو این وادی ها نیستن، اکثرا اینجوری هن که ویدیو رو من گوشی رو میذارم اینجا میگیرم میدم به ادیتورم فقط تصویر میفهمه چیه، اصلا نمیدونه قضیه چیه. یه چیز هم هستش، من میبینم طرف سیستم کامپیوتر خوب داره همه چیش اوکیه، بعد میخواد پول بده بره سیستم صوتی بخره، میره مثلا یه اسپیکر بلوتوث ژانگولر بازی میخره و با اون صدا رو میشنوه. اونم نشون نمیده عمق داستانو، ضعیفه. با اونم باز یه سری چیز فاحشه دیگه. من با بزرگاش میتونی یه سری چیزا رو بفهمی. میدونی خودشون مصرف کننده اون محتوا نیستن، نمیدونن مردم دارن چجوری از این استفاده میکنن. یارو همون بوقی که سانسور میکنن که همونو زارت میندازه اون. آره. ببین قشنگ اون اسپکترومشو ببینی، صدای یارو انقدر صدای بوقی یه مستطیل قشنگ زایستی یه مشکلی اونجا هست باریش بکن. مثلا یارو در این حد هم نمیفهمه دیگه. چرا؟ چون یارو داره ادیت میکنه اصلا به این فکر نمیکنه که آقا صدا زیاد باشه. اوکی میدونی من دارم ادیت چی شد اینا رو درک کردم. اینا رو من دقیقا درک میکنم چرا اینجوریه. مثلا من رو آیفون ادیت میکردم هیچی نمیفهمیدم از این داستان، رو آیمک هم با اسپیکر خودش ادیت میکردم، بعد میدیدم من مثلا لول صدا رو می آوردم رو مثبت 6، بعد قرمز میشد کلا اون بالاش،
بعد پلی میکنم میدم صدا اوکیه، اصلا چیز نبود، اصلا نمیفهمیدم اینجا مشکلی هست. بعد میدیدم یه جاهایی صدام کمه، اونو کلا لول رو تا خشتک میچسبوندم بالا. بعد میدیدم اون جایی که صدام بلندم یه حدی بلندتر من نمیشنوم. بعد این کاریه که اون اسپیکر چیز داره میکنه، آیمک داره میکنه. بعد اون اسپیکر آیمک هم اصلا اسپیکر مانیتورینگ نیست مثل مکبوک پرو، یعنی دقیق بهت نشون نمیده صدا رو. دقیقاً سیستمش عین اسپیکر آیفونه، فقط یه صدا به یوزر میده. بعد میدیدم هیچ فرق نمیکنه تا خشتک میچسبونم. بعدها که بهم گفتی ویدیوهاتو کمپرس کن، بعدش کم کم یه ذره چیز شد. بعد که اسپیکر مانیتورینگا رو گرفتم، اونا رو دیدم، فهمیدم چه کثافتکاری کردم اونجا. ببین خب من اصلا یه چیز خاموش شد. پنل دارم، من اصلا مشکلم به اینجا نمیرسه. یعنی یوتیوبرها خیلی چیز کلا رو همون لول صدا رو رعایت کنه. اصلا رو هر چی بذاری بده، رو هر دیوایسی بذاری اون صدا بده. یه سری صدا واقعا دیگه تو آیفون هم بده دیگه، اینا خیلی بوقه مثلا. آره بوقه سانسور قشنگ یه بوق. حالا جدیدن یه چیزی خوبه مد شده، یارو میخواد حذف کنه اون یه تیکه سکوته، این بوق نمیذاره. آقا بوق نمیخواد، بس ساکتش کن، یه تیکه رو آدیوشو ببر دیزیبل کن، یه تیکه وسط. یه کارهای دیگه هم همون بر میکنن خیلی فوله. مثلا یارو چه میدونم یه ویدیو یکی رو میخواد نشون بده، بعد یه موزیک داره روش، میخواد کپی رایت نخوره، کلا قطع میکنه. اصلا دیوونه میشی. چی شد؟ داری صدا گوش میدی، یهو مثلا 30 ثانیه سکوت محضه. و حداقل مثلا خودت جدا سوت بزن، یه حرف بزن، یه چیزی باشه، یا صدای محیط، صدا فیس فیس رو بزن دیگه بیاد دیگه، اون رو قطع نکن. اون سکوته خیلی چیزه. بعد قشنگ آدم باید پاشی ببینی چی شده، گوشیت خاموش شده. آره دقیقا اینترنت قطع شده، اذیتت میکنه. اصلا اکثرا اینجور محتوا رو من خودم که خیلی اینجوری هم یه سریا رو اصلا میذارم که گوش ندم، یه چیزی باشه اصلا، فقط همینجوری یکی واسه خودش همینجوری حرف بزنه. ولی در اون حد هم نیستن بعضی دیگه دقیقا سر صدا دیگه. من اوایل خیلی رو صدای فیس محیط و این حرفا حساس بودم و بخواستم نباشه. بعد که گذشت اصلا طرفدار اون صدای محیط شدم. هم گوش بهش عادت میکنه، هم میدونی ویدیو هست، جذابه. آره واقعا صدای هوای محیط خیلی جذابه. آره. بعدش مثلا یه صدای مثلا نویز چون مثلا پینک نویزو بذار تو گوشت، مثلا یه داره گوش کن، بعد خاموشش کنی کلافه میشی خیلی و همه چی ساکت میشه. آره. بعد این خیلی جالبه، خیلی عادت نویز همون صدا برفکه دیگه. آره خب صدا برفکه خیلی هم بالا نداره که اون مغزه. خیلی ها که خب هستن اینجوری هن که یه چیزی رو میذارن مثلا خوابشون ببره یا مثلا اعصابشون خوب میشه فلان. خیلی هاشون اینجوری هن که توی محیطی زندگی میکنن که پر سر و صداه. یعنی مثلا من خودم اینجا میخوام بخوابم یه چیزی میذارم، چرا؟ چون اتاقم بغل خیابونه، یهو سکوت محض، یه کامیون بیاد بوق بزنه، خب سکته میکنه دیگه، خواب میکنه. یه چیزی میذاری کلن آستانه شنواییت میاد پایین سرمون، بعد دیگه صدای تلق طروق در و دیوار رو نمیدونم همسایه بالایی داره جارو برقی میکشه و نمیدونم اون یکی داره مثلا بسکتبال بازی میکنه اونور، دیگه صدای چرت و پرت اینجوری نمیاد. بعد خیلی راحت تری اتفاقا داری کمتر میشنوی. خیلی این استفاده میکنن. ببین من بچگی اصلا با موزیک میخوابیدم، بعد کلا سر و صدا باید باشه، حالا یا موزیکه یا پادکست، یکی داره صحبت میکنه، یه چیزی یه صدایی همیشه باید پلی کنم دیگه. داری حساسیتت اتفاقا نسبت به صدا کم میکنی دیگه. دیگه میگن مثلا بابام جلوی BBC خوابش برد، چرا چیز خاموش میکنی یا بیدار میشه فلان، بعد همه میخندن به این قضیه. درست خیلی
چیز حادیه، همینه دیگه. اونو گذاشته صدای مثلا تو که تو اتاق میگوزی سر اون یهو بیدار نشه، همه چی خیلی یه دست میشه دیگه. این داره حرف میزنه، این راحت میخوابه دیگه. نمیدونم مامان تو آشپزخونه قابلمه بیفتد دستش مثلا بیدار نمیشه. خیلی منطقیه. باباها هم همه خوراکشون همینه دیگه، ولی ناخودآگاه من فکر کنم نمیدونن دارن چی کار میکنن. که باحاله. ولی من همیشه باید سر صدا باشه، نه هر صدایی، ولی البته تو هر صدایی میخوابم. یعنی خونه قبلیم که بودم یه روز یهو دیدم یه یارو اومده بود همچین خیلی قیافش این علافای محض بود، یه اسپری هم دستش بود. ببین بدون هیچ محاسبه‌ای، بدون هیچ چیزی، همینجوری دستش پشتش بود با اسپری این ور نگاه که یه مربع کشید رو زمین رفت اونور. من مونده بودم این داره چی کار میکنه. رفت یه ذره پایین‌تر دوباره چیز کرد. بعد چند تاشو که دیدم فهمیدم که اینجا من قراره به چخ برم. اومدم ببینم فرداش یه لشگر ریختن اون مربع ها رو داشتن میکندن، نمیدونم برای لوله بود برای چی بود. ببین هیلتی زیر کلم زارب میکوبید. بعد مثلا این پنجره منه، این حدودا مثلا 1 متر فاصله داشت، 2 متر ارتفاع. قشنگ صدای تو میخورد به دیوار روبرویه، صاف میخورد تو صورت من. بعد کولرم هم سوخته بود، پنجره باز بود. ببین یه صدای وحشتناکی بود. اولش اصلا این میزد من میپریدم، یهو فکر کنم همه چی آروم ساکت یا در. بعدش یه ذره گذشت با همون صدا اوکی شدم میخوابیدم. یعنی همون شاید چند ساعت اولش همون صدای تر اون یه نواخت باشه اوکیه. هر صدایی باشه گوشت کلا بعد یه مدت اونو مسک میکنه. حتی به میزد قطع میکرد هم اولش چیز بود، بعدش دیگه به همون قطع و وصلش هم گوشم عادت کرده بود. سیکل یه نواخت بود عادت کردی. ولی جالبه ها گیرایی. مثلا چشم آدمم اگه حدی نور زیادتر میبینی، مثلا با دوربین چیز میگیری، اونجای تصویر میسوزه، خراب میشه. ولی چشمو سوختن نداره تو کارش. یعنی با داینامیک رنج بالا میبینی، نه چش درد میگیری نه هیچی، حالت عادی. حالا نه اینکه خود خورشید رو نگاه کنی، ولی مثلا روشن تری. چشممون هم یه چیز ادجستمنتی داره دیگه. مثلا از بیرون میای تو همه چی تاریکه. آره اپریچرشو کم و زیاد میکنه. فکر کنم ایزوش هم کم و زیاد میشه چشم. دقیقا گوش حساسیت مکانیزمی داره دیگه. گوش خیلی هم فرکانس محوره، یعنی بقیه فرکانس. البته این کارا رو پردازنده میکنه دیگه، مغز میکنه. من فکر کنم چشم مگه خدره چشم ببین چشم دقیقا لنزته، بعد سنسورت هم یه چیز میگیره، ولی پردازنده باید بتونه پردازش کنه این نور زیاد و کمو. یعنی آن نکته خیلی جالبی گفتی، چون سر همین که فشاره رو اون پردازنده است یه سری مشکلات، حالا من صدا رو میگم، یه سری مشکلات تو صدا تو نمیفهمی اصلا مشکلی داره، ولی اون داره خودش مغزه داره اون مشکل رو واسه برطرف میکنه. بعد مثلا یه پادکست مثلا 40 دقیقه گوش دادی، بعد سردرد داری، اصلا هم به ذهنت هم نمیرسی که به خاطر اون پادکست است این یه مشکلی داشته، سردرد میگیری. بعد این خیلی بده دیگه، سری همچین چیز مسخره‌ای مثلا مخاطبات رو از دست بدی. تازه اگه یارو بفهمه ایراد از صدای اینجاست، اصلا هم معلوم نیست، یعنی همینجوری گوش بدی میگه اوکی دیگه صدا، ولی مثلا میری توش میبینی این کلی مشکل داره، دقیقا سردرد میگیری. همین قضیه که قضیه 48000 رو 44000 مثلا تو این که میگم مثلا آدیو رو باید بذاری 48000 اگه میخوای رو فیلم بندازی، یکی از چیزاش همینه، چون این فریمای تصویر با صدا انگار مثلا تو یه چیز عوض میشن وقتی رو 48000 96 هم که دوبلمونه. بعد ولی 4400 باشه اینا با هم سینک نیستن، یا ممکنه یه صدا پردازش کنی ولی تصویر هیچی نیست بین دو تا فریمه.
بعد این مثلا میری فیلم رو میبینی و به نظرت هم اوکی بود ولی یه ذره سردرد داری مثلا سر همین. ولی با تصویر مغز خیلی کار جالبی میکنه. با تصویر مغز وقتی رو 24 فریمی عملا چیز نیست، 30 فریم هم نیست ها. وقتی 30 فریم ویدیو داری کاری که میکنه اینه که 30 تا فریم در ثانیه نشون میده و مغز اینا رو متصل میبینه، حرکت میبینه. وقتی 24 فریمه کمترین چیزی که هست بینش خیلی خالی داره و این خالی ها رو مغز پر میکنه. بعد مغز یه سازوکاری داره راجع به تصویر. الان یه جایی که قدیما دیدی و تصور کنی تو ذهنت زیباتر از اون چیزی که بود به نظرت میاد. چرا؟ چون خیلی جزئیاتش یادت نیست و اون جزئیات رو مغزت میسازه واسط و وقتی مغز تو اینو میسازه زیباترین حالتی که تو میتونی تصور کنی و ناخودآگاه میسازه، حالت بهتره اینجوری. بعد این با تصویرم همینه، اون 24 فریم و یه جاهاییشو مغز داره اینا رو به هم میچسبونه و طوری میچسبونه که ناخودآگاه تو این ویدیو رو قشنگتر میبینی رو 24 فریم. سر همین ها سینما رو 24 فریم موندن دیگه، اصلا نیومدن پایین، نیومدن بالا. فکر کنم تمام این سر نیم ساعت قطع میکنه. فکر کنم قطع شده باشه. آره خاموش. اصلا کجا گرفته؟ نه این دقیقه 29 دیگه، مثلا یه دقیقه از قطع شد. شاید باتری ماسش تمام شد. باتریش تمام نشده. نه روشن بوده این. همون آره قطع کرد. مموری جا نداره؟ شاید به آخری چند دقیقه هست. 9 دقیقه؟